فراخوان مریم رجوی به حمایت از سیلزدگان استان گلستان. وزارت خارجه آمریکا: رهبران فاسد رژیم ایران به جای خدمت به مردم ایران جیب‌هایشان را پر کردند. وال استریت ژورنال: تحریم‌های آمریکا به شاهرگ حیاتی نفت ایران به سوریه ضربه می‌زند. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان گرامی، آخرین خبرهای این ساعت را تقدیم حضورتون می‌کنم. رئیس جمهور برگزیده مقاومت در ارتباط با سیل در استان گلستان طی پیامی گفت: حادثه جگرسوز قربانی شدن شمار زیادی از هموطنان به ویژه کودکان معصوم در سیل استان گلستان قلوب مردم ایران را جریحه دار کرد. با صمیمانه ترین همدردی ها به بازماندگان و مردم شریف گلستان، عموم مردم به ویژه جوانان را به حمایت از سیل زدگان فرا می خوانم. خانم مریم رجوی افسود: سیاست‌های ویرانگر رژیم آخوندی و چپاول سرمایه‌های مردم ایران و به هدر دادن آنها در تروریسم و جنگ افروزی، مردم ما را در برابر کمترین حوادث طبیعی مانند زلزله و سیل بی‌دفاع گذاشته و خسارات و تلفات ما در این حوادث بسا بیشتر از استاندارد جهانی است. وزارت خارجه آمریکا در پیامی به مناسبت روز جهانی آب اعلام کرد ایران در شرف فاجعه محیط زیستی قرار دارد. رهبران فاسد رژیم ایران منابع آب ایران را برای 40 سال مورد سوء مدیریت قرار دادند و به جای خدمت به منافع مردم ایران جیب‌هایشان را با پروژه‌های بیهوده پر کردند. مردم ایران شایسته بهتر از این هستند. معاون سازمان حفاظت محیط زیست رژیم به فرسایش خاک اعتراف کرد و گفت ایران سالانه 16 میلیون تن فرسایش خاک دارد که 6 تا 8 میلیون تن بالاتر از متوسط جهانی است. سعید متصدی که در مراسم روز جهانی زمین سخنرانی می‌کرد، روند فرسایش خاک در ایران را نگران کننده خواند و گفت خاک اطراف تهران از نظر میزان سم و کودهای شیمیایی آلوده است و این آلودگی وارد سفره‌های مردم شده است. شوری خاک در ایران به خاطر استفاده زیاد از کود و سموم شیمیایی رو به افزایش و مواد غذایی آن رو به کاهش است. به گزارش وال استریت ژورنال، تحریم‌های آمریکا جریان صدور محموله‌های نفتی ایران به سوریه را قطع کرده است و خسارت هنگفتی به شاهرگ حیاتی نفت ایران به سوریه وارد آورده است. بنابر این گزارش، تا 3 ماه قبل از سال نو روزانه 66 هزار بشک نفت تحویل سوریه می شده است. به نوشته وال استریت ژورنال، مصر در رابطه با هشدار خزانه‌داری آمریکا نفتکش ایرانی سی شارک که روانه سوریه بود را برگردانده است. پلیس آلمان 10 تن را به ظن برنامه‌ریزی برای انجام عملیات تروریستی بازداشت کرد. سخنگوی دادستانی آلمان اعلام کرد این تیم در تلاش بوده تا با فراهم کردن سلاح‌ها و خودروهای مورد نیازشان حمله مرگبار را به شهروندان آلمانی ترتیب دهند. پلیس از این افراد مبلغ 20 هزار یورو به همراه تعدادی سلاح سرد و مواد مخدر ضبط کرده است. همچنین اسناد مذاکرات آنها برای تهیه وسیله نقلیه و خرید سلاح نیز کشف شده است. خبرگزاری فرانسه گزارش داد انفجار حاصل از یک سنگ آسمانی که وارد جو زمین شده میزان 173 کیلوتن انرژی، یعنی 10 برابر آنچه بمب اتمی هیروشیما در جنگ جهانی دوم داشت، آزاد کرده است. بنابر این گزارش، این سنگ آسمانی که با سرعت 32 کیلومتر در ثانیه در رصدها دیده نشده است، در 25 کیلومتری زمین به ناگهان منفجر شده است. صبح امروز بر اثر 2 انفجار در مراسم نوروزی استان هلمند افغانستان تعدادی کشته و مجروح شدند. انفجار اول در داخل ورزشگاه حامد کرزای در چادری که در داخل ورزشگاه برپا شده بود رخ داده است. بعد از این انفجار مردم در حال ترک محل بودند که انفجار دوم به وقوع پیوست. به گزارش رسانه‌های این کشور،
شماری از مقام‌های محلی در این انفجار زخمی شدند. ممنون از توجهتون به خبرهای این ساعت. خدا نگهدار.